قوقای پرندگان در پارک، داستانی کوتاه از فرزانه آقای پور. زن میانسال از تاکسی پیاده شد و به طرف پارک به راه افتاد. تصمیم گرفته بود از راه دورتری از میان پارک به طرف خانه برود. ساک شنایش را دست به دست کرد و وارد پارک شد. چیزی که خیلی دوست داشت صدای پرندگان بود که همیشه در پارک به گوش می رسید. بازی آنها لابلای شاخ و برگ درختان زن را مجذوب می کرد. گاهی می ایستاد و تعقیب و گریز پرندگان را نگاه می کرد و همانطور که در خانه و بانصدقه مرغ عشقهای خود می رفت، کلمات محبت آمیزی هم به پرندگان پارک می گفت. این چند وقتی که به توصیه پزشک برای تخفیف درد کمرش هفته ای دو بار شنا می کرد، علاوه بر آن که کمر دردش کم شده بود، از نظر روحی هم وضع بهتری داشت. زمانی که از میان خیابان‌های مشجر می‌گذشت، همه چشم و گوش می‌شد. خدا را شکر می‌کرد که این امکان را دارد تا چنین راه درمان و چنین تفریحاتی داشته باشد. در میانی پارک دختر پسر جوانی را دید که ایستاده بودند و کسانی موعظه‌شان می‌کردند. زن میانسال با دیدن آنها ترسید. چیزهایی را که شنیده بود به یاد آورد و نگران آن دو جوان شد. به جای دو پرندهی که هم دیگر را دنبال و با هم بازی می کردن، چیزی که مایه سرخوشی زن بود، دختر پسر جوان را زیر نظر گرفت. به دو قدمی آنها که رسید با صدای شاد و خندان رو به دختر جوان کرد و گفت: سلام عزیز جون، مامان بابا خوبن؟ تا اینجا می آیی و به ما سر نمی زنی؟ دختر با تعجب به او نگاه کرد و سلام گفت. یکی از مردها گفت: مادر جون، شما تشریف ببرید. با چرا؟ ما با این خواهر و برادر کار داریم. عزیز جون، میخوای به مامان زنگ بزنم بیاد اینجا؟ دختر جوان نگران شد. نکند او از دوستان مادر و پدرش است که او نمیشناسد؟ نکند ماجرا را با آنها بگوید؟ با ملایمت گفت: نه، نیازی نیست. یکی از مردها گفت: خانم شما بفرمایید برید. نه، من نمیتونم دختر دوستم رو اینجا تنها بذارم. بیاین همه بریم خونه ما، از اونجا با پدر و مادر دختر گلم حرف بزنین، اون وقت شما خیالتون راحت میشه و تشریف میبرین. دختر و پسر جوان که ابتدا با دیدن زن میانسال دخالتش دلخور بودند، کم کم دریافتند که او طرف آنهاست. زن در یک فرصت کوتاه از دختر جوان پرسید: اسمت چیه؟ نهال. زن که این را شنید با قاطعیت جوری که همه بشنوند گفت: نهال جون، با نامزدت و آقایون راه بیفتیم بیاین منزل ما. با اومدن مامان بابات خیال آقایون هم راحت میشه و میذارن میرن. منو که قبول نکردن. دو مرد جوان در گوش پسر جوان چیزی گفتند و از آنها دور شدند. پرنده ها چنان قوقایی به راه انداخته بودند که همه بی اختیار سرشان را به سمت بالا چرخاندند. زن میانسال و دختر و پسر جوان به آرامی از پارک خارج شدند. زن گفت: ممکنه بیان دنبالمون، تا دم خونه ما بیاین. جوانها در راه درد دل کردند که پس ما چجوری با هم آشنا بشیم. گفتند که هر دو دانشجوی دانشکده پزشکی هستند و گاهی که با هم بیرون می روند با چنین برخوردی روبرو می شوند. گفتند که هر بار چند دقیقه چانه زده می شود تا عاقبت به توافق برسند. زن میانسال نمی دانست منظور آنها چیست. با حیرت با آن دو نگاه کرد و تازه با حرکت دو انگشت شست سبابی پسر جوان پی برد که داستان از چه قرار است. احساس بیزاری کرد. فکر کرد پس دخالتش آنطور که به نظرش رسیده بود اثر چندانی نداشت. با وجودی که وارد ماجرای چندشاوری شده بود، فکر کرد کارش از بی‌تفاوت رد شدن که بهتر بود. تاریخ ضبط فروردین 1390.